बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। به نام خداوند بخشنده مهربان. بنده حافظ رضا عسکری هستم و میخوام در مورد فارسی صحبت بکنم، چون خیلی ها برادران و خواهران به من گفته بودند که ما میخوایم فارسی یاد بگیریم، چه راههایی داره که ما بتونیم فارسی رو یاد بگیریم و فارسی خوب، اون فارسی که ایرانی ها صحبت میکنن اونو میخوایم یاد بگیریم. ببینید، اولا هر کس بخواد که یک زبان رو یاد بگیره باید با اهلش صحبت بکنه، باشون حرف بزنه در مورد هر چیزی که تو زندگیتون مهمه، در اون مورد باید باشون صحبت بکنید. حالا اونهایی که پاکستانی هستن و میخوان که در پاکستان فارسی رو یاد بگیرن، باید راههایی داره که اونو تعمیل کنن و بیان فارسی رو میتونن خوب یاد بگیرن. ببینید، من چند چیزهایی رو نوشتم اینجا، میخوام براتون بگم، شما انشالله عمل بکنید در اون چیزهایی که میگم، انشالله فارسیتون خوب میشه. اولا، اگه یک کتابی داشتی، کتابی که در مورد فارسیه یا در زبان فارسیه، اگه کتابی داری، عبارات و متنش رو با آواز بلند بخون، با صدای بلند بخون. وقتی میخونی هم کلمات رو خوب میتونی ادا بکنی، هم میشنوی. وقتی میشنوی حروف و کلمات میرن تو ذهنتون و میمونن. دوم، با خودتون در زبان فارسی صحبت بکن. اگه بخوای فارسی رو خوب یاد بگیری، بشین توی اتاق یا یه جایی که کسی نیست اونجا، با خودتون فارسی صحبت کن. حالا بعضی هستن که میگن این دوونه شده، نمیدونم چی شدش که با خودش داره حرف میزنه. اینا مردم رو که ول کن، با خودتون فارسی صحبت کن، انشالله فارسی خوب میشه. سوم، فیلم های ایرانی که در زبان فارسی ساخته شده اونو هم نگاه کن، چون خیلی مهمه. اونا حرکات و سکنات یاد میگیری، هم چجوری صحبت میکنن، چجوری حرف میزنن در مورد، چون فیلم در یک موضوع میسازن. هر کس که میخواد فیلم بسازه در یک موضوع هست، در اون موضوع صحبت میکنن، نه اینکه حروف کلمات و جملات پراکنده رو در میارن، نه، در مورد یک موضوع حرف میزنن. یک فیلم رو نگاه بکنی، اگه چند بار هم نگاه کنی اشکال نداره، چون اون کلمات رو خوب یاد میگیری. راه پنجم که میتونی خوب فارسی یاد بگیری، زیاد مطالعه است. اگه کتابی داری یا هر کتابی گیرتون آمد، بگیرش و بخون. حتما کتاب رو مطالعه کن و زیاد مطالعه کن. اگه میخوای فارسی رو خوب یاد بگیری، باید زیاد مطالعه بکنی. این 5 تا راهی که براتون گفتم خیلی مهمه. انشالله که موفق باشید و سلامت باشید. برامون هم دعا بفرمایید.